سلام به همگی. من مسعود آذرنوش هستم. خواستم یه گزارش بدم از شنبه های اعتراضی امروز که هنوز شروع نشده و ما تازه ستاب رو تمام کردیم تقریبا و میبینیم که استیج رو آماده کردیم و استیج هنوز کسی نیومده. یه نیم ساعت دیگه مونده تا شروع شه، اما کارا به نرمی و خوبی داره پیش میره و این مایه خوشحالیه. چادرهای مختلف اینجا هست، چادر فریدمنا که برای جمع‌آوری کمک‌های مالی برای کارگرای اقتصادی و زندانی سیاسی هستش. ما اینجا انجام دادیم براشون، دارن ستاب میکنن این چادر رو که تیشرت هم اینجا به فروش میرسه. زن، زندگی، آزادی. بعد ما می‌بینیم که این فرید خانم پول جمع کنیم برای کارگران اعتصابی، کارگران زندانی، کارگران مبارز. فریدم نا زنده باد، زنده باد، زنده باد. این هم تارای خودمونه که مسئول موسیقی این استیجه. برای پشتیبانی از مردم ایران دوست داری چند کلمه بگی؟ صحبت کنی؟ ما اینجاییم برای پشتیبانی از انقلاب ایران، ادامه دهنده مبارزات و اعتراضات داخل در کانادا هستیم، در خارج کشور هستیم و ما هم در خیابونیم، همراه و همرزم عزیزانمون در ایران و تا سرنگونی جمهوری اسلامی. حضور ما در خیابان‌های ونکوور همیشه هست. هر شنبه اینجاییم. قلبمون، نبضمون با نبض و قلب جانان ایران. مرسی، زنده باد. خیلی ممنون. همونطوری که دیدیم بچه‌ها دارن استیج آماده میکنن و این هم یه استیج دیگه که می‌بینید کارگر نفت ما، رهبر سرسخت ما، چادر حزب کمونیست کارگریه که بچه‌ها دارن آمادهش میکنن. احتمالاً میده کتاب کوچیکی باید باشه اینجا و چه مقدار بنر رو، یه مقدار شعار رو اینا میبینید الان پای دیوار زدیم اینجا که قسمت خوبی رو داریم ارائه میدیم. زنده باد همگی، زنده باد تلاش همبستگی همه جوونا و مردم و زن و مرد ونکوور که در کنار مردم ایران قرار گرفته. زنده باد. And before anything, I would like to say Happy New Year to everybody who are here. As you know, the situation in Iran doesn't get easier, and it's harder for young people, especially who are going on the street and losing their life for this revolution, for overthrowing this regime. They are aiming to be on the street until this regime go away. So we promise them we're going to be here, we're going to support them as long as they are on the street. دوستان خیلی خوش اومدین. میدونم سال نو امشب و با توجه به اینکه ما هممون دوست داریم توی مود خوبی باشیم، ولی اوضاع ایران دل تک تک ماها رو میلرزونه و نمیتونیم آروم تو خونه بشینیم. با توجه به این شرایط زنده باشین همتون که پا به پای مردم ایران به خیابون میاین. هر هفته میان اینجا. این هفته که کنم 17مین هفته ایه که ما پشتیبان مردم ایران توی ونکوور بودیم. با همه سختی ها، با همه تلاشایی که سعی کردن بین ما تفرقه بندازن، با تلاشایی که سعی کردن بدبینی به وجود بیارن، ولی ما نشون دادیم که هیچ چیزی نمیگذاره این اتحاد ما بشکنه. تو هر شرایطی هستیم. مردم ایران بدونن که تنها نیستن. ما هم پا به پای اونا هر هفته اینجا خواهیم بود. زنده باد. چند بار ما خواهیم گفت هفته دیگه به خاطر حمایت از فراخوان خانواده‌های پرواز PS752 که یک شنبه فراخوان دادن، ما اینجا شنبه برنامه نخواهیم داشت. میپیوندیم به فراخوان اونا در نورت ونکوور، شیپیارد نورت ونکوور در نزدیک چیز
این به خاطر اینکه ما همه با هم هستیم و مسئله پرواز این جنایت جمهوری اسلامی باید جواب محکمی از همه ما بگیره. در سراسر ایران، در سراسر دنیا و در خود ایران مردم جمع میشن و ما هم در کنار خانواده‌ها خواهیم بود، پشت سرشون خواهیم بود. اینا رو باید به دادگاه بکشیم به خاطر همین یه قلم جنایت و این فقط یه قلم از جنایت جمهوری اسلامی. در هر حال به همتون خوش آمد میگم. امروز آخرین روز سال 22 میلادی 2022 میلادی و برای همتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم شب سیفی باشه برای همه. فردا سال نو آغاز میشه و مبارزه ما ادامه داره. من فردا ساعت 12 ظهر، این یه چیز شخصیه، میزنم به آب سوا از اون جریان پولار رسویم. ساعت 12 ظهر دم اون مجسمه سنگی با عکس مهسا، با عکس آزادی ایران میزنم به آب. هر کدومتون دوست دارین بیاین با لباس بزنیم به آب. این سال اول، یعنی روز اول سال، و امیدوارم که ما امسال یعنی سال 2023 رو به سال پایان نکبت جمهوری اسلامی در ایران بدیم. امروز ما 4 نفر سخنران داریم، خیلی کوتاه صحبت میکنن در مورد مسئله خانواده‌ها و مسائل دیگه که خودشون به هر حال توضیح میدن و بعد راهپیمایی میکنیم. راهپیمایی از توی پیاده رو خواهد بود. من حالا بعداً توضیح میدم. 3 تا بنر داریم که اون جلو قرار میگیره دیگه. حالا جزئیاتشو دوباره من میام توضیح میدم. خیلی خوش آمدین. امیدوارم که امروز هم روز پرقدرت و خوبی باشه. Woman, life, freedom. The first ever women-led revolution in the history of the world, and it is from Iran, Vancouver. Today, I woke up hopeful, knowing things are different now that we are entering the new year of 2023. Because not too long ago, I was embarrassed to call myself Iranian. All I could remember from Iran was all the time that I got harassed, I got ridiculed, I got censored, how I felt suffocated. But today, women of Iran are in forefront of this movement, this war against evil. And on top of that, men are standing side by side with them. And together, with this unity, Islamic Republic is at its lowest right now. Today, I woke up hopeful, knowing I'll be coming to this rally, standing beside thousands of Iranians in unity, chanting the same thing. Iranian that not too long ago, I was running away from. Today, I woke up hopeful, knowing I'm from the same country that Mahsa, Sarina, Nika, Majid and Kuya is from. Just to name a few of our brave men and women who sacrificed their beautiful lives for the freedom of our country. Today, I woke up hopeful, proud to be Iranian. خیلی متشکرم. فقط چند کلمه میخواستم به فارسی براتون بگم. اول از حضور هر هفته‌تون میخواستم تشکر کنم که هم دلگرمی هستش واسه بچه‌های تو ایران، همین که انعکاس صدای اونا هستیم برای جهانیان. دوم میخواستم از تهمینه و این تیم عزیزی که برای ما این شنبه های اعتراضی رو درست کرده تشکر کنم که میدونم کار سختی هم هستش. ولی پیام امروز من پیام امید هستش. یادمون نره الان که داریم وارد سال 2023 میشیم، در آماج این اخباری که از ایران میشنویم که اکثرش هم ناگوار هستش، یادمون نره دستاوردهایی که این انقلاب تا حالا برای ما داشته. اول از همش همین موومنت زن، زندگی، آزادی که دنیا رو داره تکون میده. این جنبش
از ایران، از کشور من و شما اومده که زنان آدم حساب نمی کردن و الان ما داریم دنیا رو تکون میدیم. دوم از همه این اتحادی که بین ایرانی‌ها وجود داره. 40 ساله که ما رو دارن تجزیه میکنن که ما هم دیگر می‌بینیم از هم فرار میکنیم. الان ما تازه همدیگر رو پیدا کردیم که این همبستگی، این همدلی و همین اتحادمون هم هستش که باعث پیروزیمون خواهد شد. و سوم اینکه من متوجه شدم چقدر شیرمرد و شیرزن توی کشورمون وجود داره. چقدر مهساها، نیکاها، ساریناها، مجیدها، کیاناها، پویاها، مگه اصلا داریم همچین چیزی؟ و من افتخار میکنم که امروز ایرانی هم از کشوری اومدم که اونا اومدن. امشب سال نو شروع میشه. میخواستم بگم که با امید به پیشوازش بریم به خاطر اینکه سال سرنگونی جمهوری اسلامی هستش، سال پیروزی حق بر باطل و سال Women Life Freedom، زن زندگی آزادی. Welcome everyone. I thank you all for being here. Revolutions don't go on holiday, and neither will we. It has now been over 100 days since Gina's revolution began. When our beloved Gina Mahsa Amini was pulled over by the Islamic regime's morality police, dragged and beaten to death for simply showing a few strands of her hair. Following her murder, many grieved at her grave in Saqiz, and protests broke out all throughout Kurdistan, with an empowering slogan chanted, Jin, Jian, Azadi.
Isfahan, Shiraz, Rasht, Amul, Iza, Ardabil, Mashhad, Kidiz, and all over Iran and Baluchistan joined the Kurds and took their anger and frustration to the streets to protest Jina's unjust murder, as well as the various crimes committed by the regime over the course of 43 years of corruption. Shortly after, protests broke out all over the world. And on the 40th day since Jina's murder, thousands marched to her grave to commemorate her. This is the most historic revolution to occur in the 43 years of terror reigned by the Islamic regime, and it is led by women. And Jina, a Kurdish woman, sparked it. And now Kurdistan is the birthplace and the heart of this great revolution. In the last 106 days, over 500 protesters have died, over 140 of them Kurdish, and over 130 of them Baluch. As far as we know, the disproportionate death toll of Kurds and Baluch are due to heavy militarization and direct fire by the IRGC in Kurdish and Baluch cities. These deaths are happening so fast that we cannot even keep up with the numbers. Thousands of protesters have been arrested, with many of them given sham trials and death sentences. Mohsen Shikari in Tehran and Majid Reza Rahnawad in Mashhad, both 23 years old, risked their lives in the name of freedom, and they were executed. Shame! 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 Recently, several children from Baluchistan were kidnapped, and 7 of them have been found raped. Shame! Shame! 57-year-old Kurdish man, Mohammed Hadi Rasul from Volkan, was tortured and put into a coma and then killed by poison. Shame! Shame! The crimes of the regime continue to grow worse day by day. This morning when I woke up, I was met with yet another piece of devastating news. The regime's IRGC had opened fire on the uprising in Zoan Road, Kurdistan, killing a young man, Burhan Ilyasi, and wounding several others. Shame! Shame! This revolution has been a manifestation of the courageous and resilient mothers and fathers who have lost their children. Let us learn from their words spoken on the graves of their children, and let us use their messages as inspiration and strength to carry on. The regime is on the brink of collapse, but in order for this revolution to be successful, it is necessary that all nations in Iran stand their ground, stay vigilant, and unite. Kurds have shown great strength in this revolution, and as the entirety of Iran is looking to Kurdistan, I want to reiterate that with the help and unity of all nations, we can be victorious in overthrowing the oppressors in power. We must continue to stay strong and optimistic. Jina's revolution is moving forward, and there is no turning back now. There is no giving up. Lenin once said that whenever a stream of water reaches a rock, it changes its course. In other words, whatever obstacles we may face, however difficult it may be, eventually we will find liberation and democracy. Jin Jian Azadi! Jin Jian Azadi! Jin Jian Azadi! Say her name, Jina Mahsa Amini! Say her name, Jina Mahsa Amini! Thank you. Viva Kurdistan, Viva Zahedan, Viva Isfahan, Viva Tehran. All the cities in Iran, people are on the streets and they are still fighting back after 4 months of passing the revolution. We're going to be here in Vancouver almost every week to support this movement. And this time, Iranian people, they are aiming to overthrow this regime, and we are backing them up here
out of Iran. Like in Vancouver, in Toronto, I know in many cities and countries, Iranian and non-Iranian are supporting this revolution. Long live solidarity! Long live solidarity! Long live solidarity! ما الان خانم هوریران داریم یکی از خانواده های هواپیمای PS752 ایشان صحبت خواهند کرد و میدونیم که هفته دیگه برنامه هواپیماست و ما روز شنبه نخواهیم بود اینجا. روز یک شنبه فول فورس میریم حمایت میکنیم از خانواده هواپیما برای اینکه سالگرد هواپیماست از ایران و همه جای کشورهای مختلف دنیا این سالگرد رو به اصطلاح یادبودی خواهند داشت و من دعوت میکنم از خانم هوریران که بیاد. خامنه‌ای ضحاک میکشیمت زیر خاک. خواهد شد. میدونم که اخبار انجمن ما رو دنبال میکنید، پس حتما متوجه شدید که روند قضایی ارجاع پرونده پرواز PS752 به دیوان بین‌المللی دادگستری در لاهه از 28 دسامبر آغاز شد. این خبر خوشیه برای همه ما ایرانیان. باید همگی به هر شکلی که هست فشار رو بزنیم روی خرخره جمهوری کثیف اسلامی. 8 ژانویه سومین سالگرد یکی از جنایات تاریخ بشریه. به لطف ایرانی‌های بی همتای ونکوور، ساکن ونکوور، امسال از طرف انجمن در اینجا هم سالگرد برگزار میشه. لازمه که از گروه فعال خانم تامین صادقی سولیداریتی ویز ایرانیانز برای پشتیبانیشون از مراسم سالگرد عزیزان ما در پرواز تشکر کنم و از اینکه برنامه شنبه های اعتراضیشونو در هفته آینده 7 ژانویه که 4مین ماه هست در برگزاری اون پایمردی داشتن به همراه شما عزیزان رو یک شنبه 8 ژانویه همراه ما شدن قدردان هستم. البته گره خوردن جنایت هواپیما با انقلاب اخیر ایران، زن، زندگی، آزادی با اسم رمز مهسا امینی عزیزم اجتناب ناپذیره و در مراسم سالگرد از جانهای شیرینی که در ماه‌های اخیر از ما گرفته شده یاد خواهیم کرد. از شما عزیزان همراه دعوت میکنم تا روز یک شنبه در برنامه سالگرد ما شرکت فرمایید که به زودی اطلاع رسانی خواهد شد. ما بیشماریم. ما نه فراموش میکنیم و نه میبخشیم. Say her name! Say her name! Say her name! Solidarity underline Iranians number 2 و اطلاعیه رو اونجا ببینین و فالو کنین ما رو که هر شنبه آیا برنامه هست میدن. سخنران بعدی خانم شیلان هست. من دعوت می‌کنم از خانم شیلان. All good, yeah. Shilon is ready, but I need to make 2 announcements. One is that for the cost of these activities, there is a tent on the left-hand side. If you want to donate, please donate there. And over there is the Freedom Now
tent, the one on my right hand side, and people are selling these t-shirts. And if you want to support the families of the workers and people who are arrested and they are in jail, for their support over there. Thank you much. Hello, my name is Shalan Zaid, an independent Iranian-Canadian activist. For most of my life, I have been actively working towards empowering women and the next generation, encouraging them to be their voice and stand for their rights. What happened in the past 100+ days? On September 16, when Gina Masa Amini was taken from us, it was the breaking point when Iranians' patience erupted like a volcano. From that point and onward, after Sakizi women started cutting their hair to protest against decades of oppression and injustice in Iran, in matter of days, the majority of media influencers, famous people, fashion brands, musicians and actors and politicians around the globe became the voice of the victims. Hundreds and thousands of people, Iranian diaspora, run to the streets and join the rallies to voice Iranians. Meanwhile, we stood alongside each other. Even though, as far as we remember, the Iranian dictatorship regime separated us in the name of cultural, racial, and religious differences. For the first time, we have found each other. We cried and worried. We shouted together. And for once, we all said, no more dictatorship. No to this regime. No more oppression. And no more separation. And no more execution. Some days we doubted the revolution. Some days we felt scared, but we supported each other. We decided to show up in the rain and the snow. We did not give up. We will not give up. We all have one goal and one goal only. Revolution. Women, life, freedom. Women, life, freedom. Knowing the world is watching, the neighboring countries in the Middle East and around the globe looking up to us and pray for our revolution and victory. They are as hopeful and dream for a peaceful world where there is everyone, especially women, can breathe freely. What are the following years of resolution towards revolution? Show up every single weekend. Raise awareness amongst your colleagues, non-Iranians. Post videos. Share your stories. Share your feelings, your fears. Seek mental and emotional help and support.
give support if needed. Remember that we are not the same people anymore. We want freedom. We want equality and equity in Iran. Nothing is normal anymore. Iran is hemorrhaging and it requires attention more than ever. Free Iran! Women life freedom! Women life freedom! They are, getting arrested. They need lawyers. They need, medical attention. So our friend Siavash is here to bring us this issue and asking for support. Thank you. مردم جمهوری اسلامی مردم جمهوری اسلامی سپاس و درود از همه شما عزیزان که در این روز آخر سال اومدید اینجا تشریف آوردید برای پشتیبانی از فرزندان ایران. شما هم میتونستید مثل خیلی تو خونه‌تون برنامه‌ریزی کنید برای امشب، ولی ساپورت بچه‌ها در اولین قدم هر تصمیمی هست برای ما. یک تیمی داریم که در 4 شهر داریم کمک می‌کنیم به زخمی‌ها، به کسانی که دستگیر شدن، به خانواده هاشون در شهر مهاباد، بوکان، کرمانشاه و جوانرود. و در این چند هفته با محبت شما هموطنان تونستیم که به خیلی هاشون کمک‌های مالی، کمک‌های پکیج خوراکی و همچنین به زخمی‌هاشون دکتر برسونیم. همونطور که می‌دونید دکتر نمیتونه مداوا بکنه، دستگیر میشه. وکیل نمیتونه دفاع بکنه، دستگیر میشه. بنابراین کار ما خیلی سخت‌تره و این کمک‌های مالی که شما میکنید خیلی کمک میکنه که اون کسایی که مخفیانه به زخمی‌ها میرسن، مخصوصاً دکترها، بتونن جایی رو کرایه بکنن که یه روز در این مطب، یه روز در اون یکی مطب جا نباشن که بتونن به زخمی‌ها برسن. هفته پیش از شما خیلی متشکرم. 1200 دلار جمع شد براشون فرستادیم برای عمل جراحی یکی از بچه‌ها. زخمش عفونت کرده بود. خدا رو شکر رو به بهبودیه و هنوز هم نیازمند کمک هستیم. الان اونطوری که به من خبر رسیده در جوانرود محتاج به خون هستن و همونطور که میدونید دفعه قبلی که از کرمانشاه خون رفته بود به سمت جوانرود، سپاه دشقین این جنایتکارا حتی جلوی خون رسانی به مجروحا رو گرفتن و نذاشتن اون خون به بیمارستان برسه.
و در این مرحله کار ما بازم سخت‌تر شده. ما باید در فلاکس‌هایی که تهیه میشه خون رو از کوه‌ها، همونطوری که می‌دونید کردها همیشه در کوه‌ها بودن، برای همین نتونستن اینا بر کردها ظفر ببرن و همیشه از کردها ترسیدن. 43 سال کردها دارن مبارزه میکنن، ولی به خاطر نبود اینترنت و اطلاعات هیچ کس خبر نداشت که کردها در حال مبارزه هستند و امروز همه با هم یکی شدیم که این دشقیمان رو، این ضحاک زمانه خامنه‌ای رو بکشیم پایین و آزادی و آبادی رو به ایران برگردونیم. پاینده آزادی، پاینده آزادی. بجی کردستان، بجی کردستان، کردستان، چشم و چراغ ایران. کردستان، چشم و چراغ ایران. از زاهدان تا تهران خونین تمام ایران. از زاهدان تا تهران خونین تمام ایران. دوستان من میخواستم تشکر کنم از حضور تک تکتون یک بار دیگه و اعلام کنم که شنبه دیگه اینجا برنامه نیست، به جاش یک شنبه در نورت ونکوور شیپیارد به حمایت از خانواده های پرواز PS752 جمع میشیم. میخواستم ضمناً تشکر کنم از امنستی، من سالش رو میبینم، امنستی اینترنشنال تو تمام این گردنگاه حضور دارن و برای آزادی زندانیان سیاسی تلاش میکنن. دارن میبینم پرچم LGBT رو رنگی ترنگی رو. خیلی ممنون که همیشه کنار همدیگه هستیم و هم جمهوری آزادی. میدونی پانله علی دوستی گرفتن و بسیاری از هنرمندای ما الان دارن با همدیگه تلاش میکنن برای آزادی ایشون و بقیه. اینجا الان آقای عبدالرضا کاهانی رو داریم که یک فیلم در مورد همین اوضاع ساختن. الان میان یه چند کلمه صحبت میکنن راجع به فیلمشون. تشبیه آقای کاهانی. در این شهر در یک سالن که یک نمایشی در مورد یک تئاتری در مورد زن زندگی آزادی درست کردن آقای حسین عطایی، احتمالاً هفته دوم فوریه فرمایید. بفرمایید آقای کاهانی. من سخنران نیستم، بهتون بگم که دوستان در این شهر مهمان شما به دعوت آقای دکتر بشتمی برای ساخت فیلم با موضوع زن زندگی آزادی. ما اواخر فیلمبرداری هستیم. من فیلم‌های زیادی ساختم که هیچ وقت پشت صحنه اونها شبیه این فیلم نبوده. الان در اواخر فیلمبرداری هستیم، احساسی که پشت صحنه وجود داره بسیار در مورد عجیب، ستایش‌برانگیز و غمگینه، به خاطر اینکه ما در هر صحنه می‌بینیم که کسی از بچه‌ها درگیر حوادث ایران شده و پیش بردن این فیلم با این حجم از غم خیلی سخته. با این حال خوشحالم که ما ادامه دادیم و فکر میکنم که هیچ فیلمی در شرایط حاضر نمیشه ساخت مگر اینکه مرتبط باشه با زن زندگی آزادی تا پیروزی ایرانی. زن زندگی آزادی. Down with dictators! Down with dictators! Azadi! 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 Azadi!
میگن که این انقلاب زنانه است، راست میگن. این بیشرف‌ها جمهوری اسلامی زنان رو از همه بیشتر آسیب رسوندهشون، تو گونی کردشون. با اولین روزای قدرت گرفتنشون اعدام و گونی کردن زنان، سیاه‌پوش کردن زنان. واقعا down with Islamic Republic of ایران. میدونم این جوان میخواد بگه ما زن و مرد جنگیم، به جنگ تا بجنگیم، میدونم، ولی از من خواستم که اطلاع بدیم که برنامه خانواده ها هفته آینده یک شنبه ساعت چنده؟ تا جایی که من اطلاع دارم ساعت 1 بعد از ظهر در شیپیارد نورت ونکوور نزدیک سیباست. اوکی؟ حالا اگر اطلاعات دقیق‌تر میخواین لطفاً بریم توی هم بزنید ps752 اطلاع. ساعت 2 به من میگن ساعت 2. مریم الان اینجاست میگه ساعت 2. مریم جون بیا بالا لطفاً بگو اطلاعات دقیق، بیا بگو عزیزم. من اطلاعات ناجور ندارم. عزیزم این مال شما، شعار میخوام بدیم. اوکی شعار بدیم، ولی بعضی میگن که بگین مرد میرم آبادی. من فقط دوست دارم به مردای عزیزمون
نترسید، نگران نباشید. تاریخاً مال شما بوده. یک مایه انقلابی تو ایران زنان رهبری رو به عهده گرفتن. زنان رهبری رو گرفتن، نترسید. گرداتون تکون نمیخوره. مطمئن باشین اگر زن و مرد بغل هم دیگه بجنگیم اون جامعه قشنگ و خیلی خوبی میشه. Yes! Woo! And we know men and women in Iran side by side they are fighting against this regime, and we know they both are, losing their life to bring democracy and freedom in Iran. Don't worry, man. Yes. Thank you. ما زن و مرد جنگیم، بجنگ تا بجنگیم. ما زن و مرد جنگیم، بجنگ تا بجنگیم. دفاع خیز در داخل. امروز یکی از عزیزان اومد اینجا گفتش که بیشترین آمار عمامه پرانی از مشهد و قم و تهران و 70% عمامه پرانی را شیرزنان ما و دختران ما. اینه گفتم یاد بگیریم که، ولی یه چیزی میخوام بگم، اگه کردستان اینقدر آخونداش مطمئنا آمار کردستان اول میشد. اینو کردستان از این آخوندا خیلی کم داره، خیلی کم نمایان میشن. میگه ما بسیج پرانی داریم. ما واقعا مردم شجاع ایران به ویژه زنان زنده باد، زنده باد. درود بر شما دوستان. ما یه شاعری داریم که این شعر رو گفته. فساد گرونی میریم تا سرنگونی.